نعمت لا تشکر کسیئة لا تغفر. نعمتی که شکر نشود مانند گناهی است که بخشیده نشود. شکر زیاد بکن. شکر کاری داره. قسمت‌های خوب زندگی تو نگاه کن، بگو الحمدلله. الان شما الحمدلله همتون بیمارستان نیستید، اینجا هستید. الحمدلله بگو الحمدلله. دعای عرفه امام حسین علیه السلام قومقاس شکر میکنه خدا رو، شکر میکنه خدا رو. دوباره میاد استغفار میکنه، برمیگرده شکر میکنه خدا رو. برای چه چیزایی شکر میکنه؟ خدای من که تو رحم مادر بودم، من که نمیفهمم چی میخوام تو این دنیا که تو چشم برام گذاشتی. من چجوری ازت تشکر کنم؟ تو نخواسته همجوری به من دادی. من چجوری آخه بتونم تشکر کنم؟ بابا امام حسین فدات بشم، ول کن، فدات بشم، ها همه چشم دارن. فرماد و قلیل من عبادی الشکور. مثلا متقین نمیفرماد کمن، مؤمنین نمیفرماد کمن، صالحین نمیفرماد کمن. به شکر که مثل نه این کمه. مگه خدا از بندش چه انتظاری داره؟ میفرماد من بهت نعمت میدم تشکر کن دیگه. بقیه‌شو من خودم برات درست میکنم. شکور به کی میگن؟ شکور به کسی میگن از نعمتهای همیشگی بتونه شکر کنه. امروز صبح دیدید خورشید طلوع کرد؟ شما از خواب بیدار شدید. هر روز اینجوری میشه. خیلی این اتفاق خوبیه، شکرشو به جا بیار. دیدید چه هوای خوبی بود؟ همیشه اینجوری بعد تابستون کم کم هوا خوب میشه دیگه. پنجره رو باز کردی، کولر لازم نداشتی، دیدی خوب بود، بگو الحمدلله. نه اینکه یه نعمت غیر مترقبه یه دفعه از آسمون بیفته درشت و حسابی و آنچنانی، بعد خدایا شکرت، من به این 100 میلیون احتیاج داشتم از آسمان رسید، خدا شکرت. شکور به کی میگن؟ شکور به کسی میگن از نعمتهای همیشگی بتونه شکر کنه.